مواظب فرم و روایت باشین. همونقدر که میتونن ما رو به حقیقت نزدیک بکنن، به همون میزان قدرت فریب ما رو هم دارن. اینا جملاتیه که مجری برنامه تقدیر از کاترین، کاراکتر اصلی دیسکلیمر، میگه و به نظر من جملات کلیدی برای فهم روی کرده این سریاله. سریال برخلاف اون چیزی که توی این 2 قسمت نشون میده که انگار یک داستانی در مورد یک گناه توی گذشته که خیلی هم قابلیت کلیشه‌ای شدن داره، احتمالاً با این رویکرد که گفتم تبدیل به یک داستان خفن میشه که همه قضاوت‌های ما رو به هم میریزه. مجری اون برنامه در ادامه میگه که قضاوت‌های ما باعث میشن توی اکثر گرفتاری‌های سمی جامعه سهیم باشیم. این سریال از همون اول داره به ما اخطار میگه اگر بخوای تئوری من رو با چیزهای اولیه‌ای که میبینی حدس بزنی دچار خطا میشی. به نظر من هم سریال نمیتونه یک داستان همچون آبکی داشته باشه، همون چیزی که خودش داره توقعش رو در ما ایجاد میکنه، بلکه یک چیز به مراتب پیچیده تره. به هر حال نویسنده، کارگردان و کریتور سریال آلفونسو گوارونه، نباید دست کم گرفتش. سلام، خیلی به کانال سینمازیز خوش اومدین. دیسکلیمر رو سلب مسئولیت ترجمه کردن، ولی به نظر من افشا کننده ترجمه بهتریه. اما من توی این ویدیو از همون عنوان اصلی استفاده میکنم، یعنی دیسکلیمر. این ویدیو اسپویل نداره، فقط اواخرش 1-2 تا نکته داستانی میگم که خیلی هم نکته‌های مهمی نیستن، اما با اینها قبلش بهتون هشدار میدم. میتونه یک مقدمه خوبی باشه برای تماشای سریال تا شما رو نسبت به 1-2 تا نکته حساس بکنه که هنگام تماشا بهشون دقت بکنید و از سریال لذت بیشتری ببرید. و اگر سریال رو هم دیدی تو این 2 قسمت یک نگاهی به شما میده برای درک قسمت‌های بعدی و اون چه که توی 2 قسمت اول اتفاق افتاده. با توجه به اینکه معمولا توی این کانال من فیلم ها و سریال ها رو از زاویه رمزگشایی میکنم که متوجه بشیم چه نکاتی برای زندگی روزمره ما دارن، این سریال هم یه نکته خیلی مهم داره که هر روز خدا ما توی زندگی روزمره‌مون بهش دچاریم و باید بهش فکر کنیم. کاترین یک مستندساز برجسته است که توی صحنه دوم قسمت اول ازش تقدیر ویژه میشه. یک نامه براش میاد بعد از اون مراسم که چیزی از گذشتهش رو داره رو میکنه و همینجا داستان شروع میشه. کسی که تا الان زوایای پنهان زندگی بقیه رو به تصویر میکشیده، حالا چیزی از گذشتهش داره بیرون میزنه و موجب کلی اضطراب و استرس برای اون میشه. در وهله اول به نظر میرسه با یک داستانی مواجهیم که توی اون قرار کسی به خاطر کاری در گذشته تنبیه بشه. این موضوع خیلی از فیلم و سریال ها بوده و تا حدی تبدیل به دستمایه داستان‌های آبکی شده. یه همچین داستانی تا حد زیادی وابسته به این دیدگاه هستش که جهان بر اساس یک نظم اخلاقی عمل میکنه، یعنی اگه به کسی بدی کنی بدی میبینی و اگر دست به عمل خیر بزنی به عنوان پاداش اتفاقات خوبی برات میفته. این دیدگاه متعلق به جهان قدیم هستش، زمانی که انسان زندگی ساده تری داشته و یک توضیح ساده برای اخلاق اونو قانع میکرده. پشتوانه اخلاق این بوده که جهان نسبت به بی اخلاقی واکنش منفی نشون میده و نسبت به عمل اخلاقی واکنش مثبت. این توضیح ساده برای زندگی ساده قدیمی که توی اون نقش ها مشخص بودن جواب میداده. زندگی قدیم انتخابهاش خیلی محدود بودن، شغلت، همسرت، اهدافت، وظایفت توسط خانواده و جامعه مشخص میشدن و تنها کار تو این بوده که به اون وظایف عمل بکنی و برای عمل کردن به اون وظایف همون پشتوانه ساده کافی بوده. توی این دیدگاه قدیمی اخلاق چیزی مربوط به حوزه جهان بیرونی یا جهان عینی قرار می گرفته، یعنی رفتار ما منجر به چیزی بیرونی و فیزیکی می شده که ما رو تایید یا رد می کرده. اما امروز چون این دیدگاهی برای اخلاقی عمل کردن نمیتونه پاسخگو باشه، چون ما در تجربهمون مدام میبینیم که کارهای خوبی میکنیم اما در قبالش اتفاقات خوبی برای ما نمیفته. به بقیه خوبی میکنیم اما دیگران با بدی پاسخ ما رو میدن. یا به مراتب دیدیم
عده‌ای مدام در حال عمل غیر اخلاقی هستن و روز به روز به اهدافشون نزدیکتر میشن و اتفاق بعدی هم براشون نمیفته. یکی پول عده زیادی رو به ناحق تصاحب میکنه، روز به روز پولدار و پولدارتر میشه، نه مریض میشه، نه افسرده میشه، نه چیز دیگه. نمونه این سرخوردگی رو میتونیم توی سریال هم ببینیم. کاراکتر رابرت، همسر کاترین، که احساس میکنه همیشه داره در قبال کاترین کار خوبی میکنه، حتی توی یک NGO که چند مؤسسه خیریه است رو داره اداره میکنه، اما احساس میکنه جهان این خوبی ها رو بهش بر نمیگرده. خوبی هاش با یک اتفاق بد تکون دهنده جواب داده میشن. البته یک نکته دو پهلو توی این قضیه هست که چون میخوام اسپویل نداشته باشه توی این ویدیو بهش اشاره نمی کنم. شاید ویدیوهای بعدی که در مورد این سریال بسازم دربارش حرف بزنم. You keep everyone in the dark to maintain a balance. And you think you have succeeded. توی قسمت اول سریال کدهایی میده که انگار داستانش همچین تلقی نسبت به اخلاق داره، تلقی قدیمی و کلیشه‌ای. اما دو تا کد مهم باعث شدن من شک کنم قرار داستان اینوری بره. اولی همون چیزیه که اول ویدیو گفتم، مجری به ما هشدار میده که مواظب فریب‌هایی که روایت و فرم ممکنه بهت بدن باش. و بعد در مورد قضاوت‌های ما به ما هشدار میده و اگه درست دقت کنیم قضاوت‌های ما به نوعی روایت ما هستن از یک ماجرا و این هم ممکنه ما رو فریب بده. این کد اول. کد دوم که خیلی هم مهمه صداهای راوی هستش. سریال مدام با استفاده از تکنیک‌های فرمی به اهمیت این صداهایی که روی تصویر میان اشاره میکنه. اول با آوردن صدای مجری روی تصویر دختر پسری که توی قطار میبینیم و بعد اینجا با آوردن صدای دستیار کاترین روی فلشبک که مربوط به دیدار بین کاترین و سوزی مادر جاناتان. این دوتا صدای راوی نیستن بلکه تأکیدهایی هستن روی چیزی که باعث میشه مخاطب نسبت به صداهایی که روی تصویر میاد بیشتر حساس بشه. صداهای راوی یکی متعلق به کاترینه و اون یکی متعلق به استیون، پدر جاناتان، یعنی دو طرف اصلی داستان سریال. جالب روایتی که استیون داره اول شخصه، یعنی خودش رو من خطاب میکنه، میگه مثلا من فلان کار رو کردم. اما روایت کاترین اینطور نیست. اولا در زمان حاله، دوم خودش رو تو خطاب میکنه، یعنی به جایی که بگه به فکر رابرت افتادم میگه داشتی به رابرت فکر میکردی که فلان. این قضیه یک کد مهم داره که برای توضیح دادنش باید به یکی دو تا عنصر داستانی اشاره بکنم که ممکنه حاوی اسپویل باشه. برای همین اگه سریال رو ندیدی اینجا دیگه ادامه نده، برو سریال رو ببین و بعد دوباره برگرد، چون که نکات مهمی در مورد فهم جهان این سریال دارم. حتما سابسکرایب کن که بتونی این ویدیو رو بعداً پیدا بکنی. You keep everyone in the dark to maintain a balance. And you think you have succeeded. کاترین یه کاری توی گذشته کرده که تا پایان قسمت دوم دقیقاً معلوم نیست چیه، ولی تا این حد معلومه که میشه تلقی خیانت به رابرت ازش کرد. چرا میگم تلقی خیانت نمیگم خود خیانت؟ به خاطر اینکه سریال مشخصاً نمیخواد به اون رویکرد قدیمی از اخلاق چنگ بندازه. این رویکرد قدیمی نسبت به اخلاق با تکنیک‌های سینما هم مورد تاکید قرار میگیرن. برای انتقال به صحنه‌هایی که مربوط به جاناتان هستن از ترانزیشن آیریس استفاده میشه، همین دایره‌ای که جمع یا باز میشه. یه تکنیک قدیمی که دیگه معمولا این روزها استفاده نمیشه حتی برای فلشبک ها، اما توی این سریال مورد استفاده مجدد قرار گرفته تا هم تأکیدی باشه روی اون رویکرد قدیمی نسبت به اخلاق و هم اشاره داشته باشه به دوربین عکاسی جاناتان که تکه‌ای از گذشته رو به زمان حال میارن. حالا اینکه این عکس‌ها چه داستانی پشتشون دارن خیلی بستگی به این داره که چه تفسیری از این عکس‌ها بشه. مشخصاً استیون یک تفسیر داره برای خودش و کاترین هم تفسیری دیگه، اما چیزی که مشخصه استیون تماماً این تفسیری که داره رو قبول کرده، اما کاترین گویا تفسیرش رو تماماً و در بس نپذیرفته و یک سری ملاحظات داره. این رو از کجا میشه حدس زد؟ از همون
جنس روایتی که کاترین صداش روی تصویر میاد و اون اینه که خودش رو تو خطاب میکنه. این قضیه میتونه یک جور فاصله گذاری روانی باشه. توی تحلیل روانشناختی استفاده از ضمیر تو برای فرد میتونه نشونه ای از یک شکاف عاطفی، یک گسست عاطفی و احساسات درونی دوگانه باشه. کاترین داره از این روش استفاده میکنه تا از مواجهه مستقیم با گناه، عذاب وجدان و احساسات درونی خودش فرار کنه. کاترین به نوعی سعی داره مسئولیت اعمالش رو از خودش دور کنه و به عنوان یک ناظر بیرونی به گذشته‌اش نگاه کنه، انگار که این اتفاقات برای یک نفر دیگه افتاده. البته ممکنه این گسست درونی رو به نوعی همون عذاب وجدان تفسیر بکنیم که کاترین داره خودش رو محاکمه میکنه، اما این بعیده، چرا که نشونه‌های دیگه هم وجود دارن که خبر از این میدن کاترین قبلا این قضیه رو هم تجربه کرده. اون گسست مدل اول قبلا هم برای کاترین اتفاق افتاده. این نشونه‌ها چی هم؟ She needed to feel it. She needed to suffer as I had. یکی از نشونه‌ها اینه که کاترین توی رابطه‌اش با رابرت، توی رابطه جنسیشون مشخصا سرده، اما عکس‌ها گویا حکایت از چیز دیگه‌ای دارن. نشونه دیگه هم این که رابطه کاترین با پسرش به دلایل ظاهری مثل وابستگی پسر، تنبل بودنش، تا حدی بی‌عرضگیش و اصرار کاترین به استقلال و کارآمد بودن پسر سرد شده. اما وقتی داستان جلو میره معلوم میشه این قضیه، این سردی رابطه بین مادر و پسر انگار ریشه در چیز دیگه ای داره و این یعنی کاترین یک روایت دیگه از ماجرا، از گذشته برای خودش و دیگران ساخته و حالا که پای روایت جدیدی به داستان باز شده باید در اون روایت قدیمی تجدید نظر کنه. این مسئله روایت ها خیلی مهمه. قضاوت هایی که ما داریم از خودمون و از دیگران و به نظر میرسه با این رویکرد جدید رفته رفته این چیزی که الان وجود داره و اون اینه که کاترین یک کار بدی در گذشته کرده، با تغییر این روایت ها به این میرسه که کاترین خودش قربانی روایت یک جانبه، قضاوت یک جانبه استیون میشه و ما به نوعی شروع میکنیم به همزاد پنداری کردن با اون و این احوال امروز ماست. ما اون تلقی قدیمی نسبت به اخلاق رو نمیتونیم بپذیریم چون بیشتر از قبل به روایت‌های ذهنیمون اعتبار میدیم. یعنی امروز گاهی برای ما پیش میاد که با یک اختلاف مواجه میشیم که طرفینش همدیگر رو به بی اخلاقی محکوم میکنن، اما وقتی روایت هر دو رو میشنویم متوجه میشیم هر دو تا حدی حق دارن و با توجه به روایت هاشون اصلا فکر نمیکردن هیچ کدوم که دارن کار غیر اخلاقی میکنن و ما اعتبار میدیم به فکر آدم ها، میگیم نمیدونسته، فکر نمیکرده که این کار بده، فکر نمیکرده داره کار غیر اخلاقی انجام میده. حالا باید دید این سریال چقدر جذاب میتونه این ایده رو بس بده و به ما منتقل بکنه. باید منتظر قسمت‌های بعدیمون، هرچند توی همین 2 قسمت هم انقدر نکات جذاب داشته که انتظار قسمت‌های بعدی برامون کار آسونیه. شما ببینید اینجا کیت بلانشت چطور احساس درونیش رو توی صورتش ظاهر کرده، یا این اکت شاعرانه رو ببینید. فوق‌العاده است. آلفونسو گوارون آدمیه که باید انتظارات زیادی ازش داشت. حتما سریال قرار ما رو شگفت زده بکنه. من حرفهای بیشتری در مورد این ایده و در مورد خود سریال دارم، ولی منتظر قسمت‌های بعدی میمونم تا بیشتر در مورد اونها حرف بزنم. تا ویدیوهای بعدی، خداحافظ.